سرخط خبرها و مهمترین ها. سازمان ملل درخواست بررسی در مورد پولهای انتقال داده شده توسط غنی را دریافت نکرده است. چین 31 میلیون دلار به افغانستان کمک می کند. طالبان زنان بخشی از دولت ما را تشکیل خواهند داد. جبهه مقاومت ملی بر 65% پنجشیر تسلط داریم. و همچنان در پایان آتش بس موقت در سراسر پنجشیر به اجرا درآمد. به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به که زیگر از ویدیوهای کانال جنرال انفو خوش آمدید. سازمان ملل متحد میگوید که هنوز درخواست بررسی در مورد پولهای انتقال داده شده توسط رئیس جمهوری پیشین افغانستان را دریافت نکرده است. اشرف غنی در بیانیه‌ای که در تویترش پخش کرد گفته که حاضرم بازرسان زیر نظر سازمان ملل متحد دارایی‌ام را تفتیش کنند. استفان دوچارک سخنگوی دبیرکل سازمان ملل متحد دیروز چهارشنبه 8 سپتامبر در یک جلسه توجیهی در پاسخ به سوال مربوط گفت که هنوز به سازمان پیشنهاد نشده است که در حسابرسی شرکت کند تا بداند آیا اشرف غنی رئیس جمهور پیشین افغانستان این پولها را خود برده است یا خیر. وی گفت در مورد این موضوع به هیچ وجه با ما تماس گرفته نشده است. ظاهرا این بسیار مهم است که منابع افغانستان متعلق به افغانها باشد. محمد اشرف غنی رئیس جمهور فراری افغانستان دیروز چهارشنبه 8 سپتامبر طی اعلامیه در تویتر خود به بیان برخی جزئیات خروج خود از افغانستان پرداخت. چین 31 میلیون دلار به افغانستان کمک می کند. چین اعلام کرده است که غلجات، لوازم زمستانی، واکسین و دوا به ارزش 200 میلیون یوان معادل به 3 میلیون دلار را به افغانستان کمک می کند. به نقل از اشت صبح کابل وانگی وزیر امور خارجه چین روز چهارشنبه 17 سنبله در نشست وزیران امور خارجه کشورهای همسایه افغانستان که به میزبانی پاکستان برگزار شده بود خبر را اعلام کرد. وانگی همچنان گفته است که چین 3 میلیون دوز واکسین را نیز به مردم افغانستان کمک می کند و آماده است تا مواد ضد اپیدمی و اضطراری را در اختیار افغانستان قرار دهد. وزیر امور خارجه چین در این نشست همچنان گفته است که افغانستان در حال حاضر بر سر دورایی تاریخ ایستاده است و این کشور هنوز با چالش‌های شدید، مسائل بشردوستانه، معیشت مردم و همگیری کووید 19 مواجه است. با گفته او برخی از کشورها همچنان ممکن است که از ابزارهای سیاسی، اقتصادی و مالی برای ایجاد مشکلات جدید برای افغانستان استفاده کنند. او افزوده است که کشورهای همسایه بیش از هر کشور دیگر می خواهند به افغانستان کمک کند تا از حرج و مرج خارج شود. وانگی تاکید کرده است که ایالات متحده و متحدانش باید درس‌های عمیقی را بیاموزند و مسئولیت‌های مناسب خود را در مسئله افغانستان بر عهده بگیرند. با گفته او دیدگاه مشترک جامعه بین المللی این است که پایان مداخله نظامی ایالات متحده و متحدانش باید آغاز باشد برای بر عهده گرفتن مسئولیت‌های آنها. طالبان زنان بخشی از دولت ما را تشکیل خواهند داد. سخنگوی گروه طالبان میگوید که در دولت طالبان برای زنان پوست‌ها در نظر خواهد گرفته شد. ذبیح‌الله مجاهد سخنگوی طالبان در مصاحبه با رسانه فرانسوی بی اف ام تی وی گفت این دولت موقت است. ما مطابق قوانین شرعی برای زنان پوست‌های خواهیم داشت. این آغاز کار است. اما ما جای برای زنان پیدا خواهیم کرد. آنها می توانند بخشی از دولت باشند. این در مرحله دوم ما خواهد بود. روز گذشته شمار از بانوان جوان در ناحیه 13 شهر کابل در دشت برچی علیه سیاست‌های حذف و کشتار طالبان مظاهره کردند. در این گردهمایی مدنی شعار می‌دهند که هیچ حکومت وجود زنان را انکار نمی‌تواند. آنان همچنین از بی‌طرفی جامعه جهانی نسبت به انتقام‌جویی‌های طالبان از اعضای پیشین نیروهای امنیتی افغان انتقاد دارند.
جبهه مقاومت ملی بر 65% پنجشیر تسلط داریم. سخنگوی جبهه مقاومت ملی افغانستان میگوید که 60-65% خاک پنجشیر تحت کنترل نیروهای جبهه مقاومت ملی افغانستان است. علی میثم نظری، سخنگوی جبهه مقاومت ملی افغانستان، در مصاحبه با شبکه CNN گفت همه مواضع استراتژیک در پنجشیر تحت کنترل ماست. ما از جاده اصلی یک عقب نشینی تاکتیکی انجام داده ایم. با گفته نظری، طالبان در نبردها با نیروهای مقاومت متحمل تلفات سنگین شدند و ای همچنان اطمینان داد که در آینده نزدیک پنجشیر به طور کامل از وجود طالبان پاک خواهد شد. در ماه اگست همزمان با خروج نیروهای امریکایی از افغانستان، طالبان همه شهرهای مهم و گذرگاه‌های مرزین کشور را در کنترل خود آوردند و پایان جنگ 20 ساله را اعلام کردند. روز 6 سپتامبر این گروه اعلام کردند که پنجشیر آخرین منطقه از 34 ولایت افغانستان است که تحت کنترل آنها در آمده است، اما جبهه مقاومت ملی این گزارش را رد کرد. آتش بس موقت در سراسر پنجشیر به اجرا در آمد. افغانستان انترنشنال. منابع محلی در پنجشیر به افغانستان انترنشنال گفتند که طالبان و مردم محل با آتش بس 3 روزه از پنجشنبه تا روز شنبه توافق کردند. در جریان این آتش بس غیر رسمی، جنگجویان طالبان به مردم محل اجازه می دهند که محل زندگی خود را بدون درگیری ترک کنند و به دفن جنازه ها بپردازند. قابل ذکر است که امرالله صالح دوباره در پنجشیر مستقر شده است. بسم الله محمدی، کشورهایی که در تحلیف طالبان شرکت می کنند باید تحریم شوند. وزیر دفاع پیشین دولت افغانستان می گوید که کشورهایی که در مراسم تحلیف طالبان شرکت می کند باید توسط جهان تحریم شود. بسم الله محمدی، وزیر دفاع پیشین افغانستان، در تویتر خود نگاشته است هر کشوری که به تحلیف طالبان اشتراک کرد باید جهان تحریمش کند. طالبان اعلام کرده است که در 11 سپتامبر مراسم تحلیف را برگزار می کند. ملا برادر نیز رهسپار قطر شده تا نمایندگان شمار از کشورها را در این مراسم دعوت کند. با این حال هنوز هم کشورهای خارجی نسبت به طالبان و عملکرد این گروه در تعامل با یک کشور مستقل در حال ریزنی هستند. از اینکه تا این دم با ما بوده جان سپاس. برای ویدیوهای بیشتر و رویدادهای تازه کانال ما را سابسکرایب نمایید. روزتان خوش.